اول تبریک بگم به اون عزیزانی که دارن این ویدیو رو نگاه میکنن. عزیزان، بین شمایی که این ویدیو رو نگاه میکنید با اونی که نگاه نمیکنه خیلی تفاوت هست. یعنی این ویدیو تموم بشه شما وجود خودتون رو به نحو احسن میتونید بشناسید و بعد از اون میتونید برای خودتون تمرین ایجاد کنید. میتونید وجود خودتون رو به راحتی ارتقا بدید. اولین مسئله شناخت واقعی وجود خودتونه. برای اینکه این ویدیو زیاد طولانی نشه میرم سر اصل مطلب. ابتدا من یک خودروی اتومات رو برای شما معرفی میکنم، بعد یه شبیه سازی انجام میدم. ببینید وجود ما دقیقاً شبیه یک خودروی اتومات هست. ابتدا که یک خودروی اتومات میخواد کارشو شروع کنه با یک راننده شروع میکنه. اون راننده ذهن آگاه اون خودرو هستش و یک کامپیوتر داره. این کامپیوتر ناخودآگاه اون خودرو هست و یک بدنه داره که اون بدنم خود وجود اون خودرو هست. موقعی که شما میخواید یک مسیر رو به راننده خودکار معرفی کنید، از بیس کار آموزش شروع میشه. یعنی شما به راننده خودکار یا کامپیوتر خود رو شروع میکنید، ابتدایی ترین مسائل رو آموزش میدید. مثلا خودرو در پارکینگ قرار داره، از همینجا آموزش راننده خودکار شروع میشه. شما به محض اینکه روی صندلی مستقر میشید نگاه میکنید به آینه ها. آینه ها سنسور دارن، نگاه شما رو حس میکنن. راننده خودکار میفهمه که آینه ها رو باید چک کنه. آینه ها هم حالا به دوربین های خاصی وصلن. بعد جلوی شما یک سری مانیتور قرار داره. این مانیتورها به دوربین های عقب، دوربین های جلو، گوشه های ماشین تمام وصله. شما میخواید ماشین رو از توی پارکینگ در بیارید، ابتدا میاد یه استارت میزنید. این استارت رو راننده خودکار یاد میگیره. بعد پاتون رو کلاج میذارید، راننده خودکار اینو یاد میگیره. بعد میزنید دنده عقب، راننده خودکار اینو یاد میگیره. بعد به مانیتورهایی که مربوط هستن نگاه میکنید، مانیتورهایی که باید نگاه کنید و از پشت خود رو مطمئن باشید. تمام اینها رو که دارید آگاهانه انجام میدید، کامپیوتر خود رو داره آموزش میبینه، داره یاد میگیره. بعد ماشین رو حرکت میدید با یک سرعت بسیار خاصی. این رو هم راننده خودکار یاد میگیره. ماشین رو میبرید تا لبه مثلا درب پارکینگ. اینم راننده خودکار یا کامپیوتر خود رو یاد میگیره. بعد نگاه به مانیتورها و آینه های خاصی میکنید. گفتم اینا همه سنسور داره و نگاه شما رو تشخیص میده. بنابراین راننده خودکار یاد میگیره که کدوم مانیتور و کدوم آینه و کدوم دوربین رو باید چک کنه. نهایتا شما وقتی مطمئن شدید فرمون رو یک زاویه خاصی گردش میدید. این رو هم راننده خودکار به ذهن میسپره. بعد با یک سرعت خاصی ماشین از پارکینگ در میارید. تمام اینها رو راننده خودکار یاد میگیره. بعد نهایتاً کوتاه کنم مطلب رو، شما خودرو رو میندازید توی کوچه. تمام نکاتی که بهش توجه میکنید راننده خودکار داره یاد میگیره. متوجه نگاه شما هست، متوجه صدای شما هست. تمام چیزهایی که شما دقت میکنید کامپیوتر خود رو داره آموزش میبینه. میندازید تو مسیر رو دقیقاً یاد میگیره. چند کیلومتر، چند متر، چند سانتی متر، کجاها باید گردش کنه، با چه زاویه‌ای باید گردش کنه، با چه سرعتی باید گردش کنه، چقدر پدال گاز رو باید فشار بده، کی باید کلاج رو بگیره ول کنه، ترمز رو بگیره ول کنه، تا نهایتاً کل مسیر رو شما که به عنوان راننده هستید طی می‌کنید و دونه دونه کارهایی که انجام میدید راننده خودکار یا کامپیوتر خود رو یاد میگیره و نهایتاً میرسید به محل کارتون، جایی که باید برید، پارکینگی که باید برید. تمام اینها رو کامپیوتر خود رو داره یاد میگیره. این آموزش تموم میشه. روز بعد شما میشینید پشت خود رو، ولی راننده خودکار رو روشن میکنید. بلافاصله راننده خودکار شروع میکنه ماشین رو روشن میکنه، از پارکینگ در میاره، میندازه تو کوچه و
خیابون رو میره تا به محل کار میرسه، اونجا ماشین رو پارک میکنه. یعنی یک بار که آگاهانه این کار رو تمرین کردید، یاد دادید به راننده خودکار، بار دوم راننده خودکار به صورت اتوماتیک اونو انجام میده. البته ممکنه هر بار اوضاع غیر منتظره‌ای پیش بیاد. به خاطر همین شمایی که نشستید پشت فرمون، در اون مواقع غیر منتظره دوباره یک کار آگاهانه انجام میدید و راننده خودکار بارهای بعدی که داره خودش رانندگی میکنه باز چیزهایی از شما یاد میگیره. انقدر این رفت آمد تکرار خواهد شد تا راننده خودکار به صورت کامل رانندگی کردن، استارت زدن و رسیدن به محل کار رو یاد بگیره. وجود ما هم دقیقاً مشابه همین اوضاع هست. یعنی ما در وجودمون یک بدنه خود رو داریم که همون ارگانهای بدن خودمونه، موتور رو نمیدونم هوارسانی، سوخترسانی و تمام چیزهایی که میدونید، و یک ذهن آگاه داریم که همون راننده آگاهیه که پشت فرمون نشسته، و یک ناخودآگاه داریم که همون راننده خودکار وجود ما هست. عزیزان، در این قسمت من نمیخوام مدیتیشن یا تمرینی بدم مثلا برای اینکه اعتماد به نفس شما در یک مورد خاصی بالا بره. فقط میخوام رو همین مسئله فکر کنید، تفکر کنید، وجودتون رو بشناسید. وقتی اینو بشناسید میتونید امور مختلف رو برای ناخودآگاهتون آموزش بدید. ناخودآگاهتون از عملکرد شما یاد میگیره که توی موقعیت‌های مختلف چجوری عکس العمل نشون بده. این عین واقعیته، عین چیزی که تو وجود شما اتفاق میفته. به خاطر همینه وقتی یک کاری رو شما انجام میدید، بار دوم میبینید روونتر انجام میدید. چرا؟ چون راننده خودکار شما یا ناخودآگاه شما یاد گرفته که اونو چجوری انجام بده. هرچی بیشتر اون عمل رو انجام بدید، مهارت شما بیشتر میشه و اون عمل رو با اشتباهات بسیار کمتری انجام میدید. این در مواقعیه که یک کار رو بتونید عملی انجام بدید و تمرین کنید و مهارتتون رو بالا ببرید. و اما نکته مهمش اینه که جدا از اون سه عامل مهم، یعنی راننده آگاه، راننده خودکار و خود خودرو، جدا از این سه عامل یک عامل دیگه هم وجود داره. اون عامل چیه؟ شبیه سازی. توی فیلم ها دیدید هواپیماها شبیه سازی پرواز دارن. یعنی به جای اینکه بیان پرواز رو یا رانندگی رو کلن به صورت عملی به راننده خودکار یا خلبان خودکار آموزش بدن، میان در دستگاه‌های شبیه ساز اینو به راننده خودکار آموزش میدن. یعنی شما عملاً به جای اینکه بیایید خودرو رو بندازید توی مسیر، اون مسیر رو میاد تو کامپیوتر شبیه سازی میکنید برای اینکه چی؟ بی خطرتر باشه، برای اینکه موقعیت‌های غیر مترقبه بیشتری رو به راننده خودکار آموزش بدید. به خاطر همین سیستم شبیه سازی وجود داره، هم توی خودروهای اتومات، هم توی پروازها با هواپیماها، هم توی وجود خودمون. توی وجود خودمون هم برنامه شبیه سازی وجود داره. توی این ویدیو رو دقت کنید. ویدیوی مشابهی هم توی هم پلیلیست چشم سوم و تلپاتی، هم توی پلیلیست آموزش دگر هیپنوتیزم داریم که در مورد یک نکته بسیار مهمه. چی بود اون نکته؟ این که ناخودآگاه ما براش واقعیت و خیال هیچ فرقی نمیکنه. یعنی شما اگر یک کاری رو ذهنی انجام بدید، برای ناخودآگاه مثل اینه که اون کار رو واقعی انجام دادید. این همون شبیه سازیه که راجبش صحبت کردم. یعنی شما میتونید به جای اینکه برید یک عمل رو به صورت واقعی تمرین کنید، بیایید به صورت ذهنی تمرین کنید. یعنی این عمل رو شبیه سازی کنید تو ذهنتون. برای ناخودآگاه شما یا خلبان خودکار شما
هیچ فرقی نمیکنه. برای اینکه یک نمونه واضح بهتون معرفی کنم، چیزی که اکثرا با اون مشکل دارید صحبت کردن توی جمعه که اکثرا میگید اعتماد به نفس نداریم. بیایید اینو به ناخودآگاهتون آموزش بدید. معمولا شما اینجوری تصور میکنید که دارید میرید جلوی یک جمع، شروع به صحبت میکنید، یا مطلب یادتون میره، یا ضربان قلبتون بالا میره، یا نفستون به شماره میفته، تون نفس میکشید، قرمز میشید، عرق از سر و صورتتون میزنه بیرون. معمولا اینجوری تصور میکنید. عزیزان، این همون چیزیه که ناخودآگاه شما داره یاد میگیره. یعنی دارید تو ذهنتون تصور میکنید که این بلاها سرتون میاد. یعنی دارید آموزش میدید به خلبان خودکارتون که چی توی موقعیت واقعی باید اینجوری رفتار کنی، باید رنگ منو قرمز کنی، ضربان قلبمو تند کنی، نفسمو به شمارش بندازی. شما باید یک کار موفقیت آمیز رو تو ذهنتون تصور کنید که دارید انجام میدید. به خاطر همین تمرین هایی رو برای شما آماده میکنم. تو این تمرین ها مثلا همین صحبت کردن تو جمع، از ابتدا شروع میکنیم. خودتون رو توی یک جمع تصور میکنید به صورت ذهنی. بعد نگاه میکنید جمع نشستن، همه دارن به شما نگاه میکنن. شما بسیار آرامید، با اعتماد به نفس دارید نفسهای عمیق میکشید، مستقیم با اعتماد به نفس دارید تو چشم افراد نگاه میکنید. خودتون رو اینجوری باید تصور کنید. بعد شروع میکنید به صحبت کردن، با قاطعیت، با آرامش دارید صحبت میکنید. متنی که آماده کردید میخونید، ادامه میدید و خیلی عالی این مسیر رو طی میکنید و به اتمام میرسونید. وقتی اینو ذهنی تمرین کنید، خلبان خودکارتون میگه من باید اینجوری کار کنم، باید برم تو جمع با آرامش صحبت کنم و صحبتمو به انتها برسونم. این فرق بین کساییه که این نکته رو میدونن و نمیدونن. شما این نکته رو متوجه شدید، به تک تک نکاتش توجه کنید و خوب تو ذهنتون مرور کنید. هم خودروی خودکار، خودروی اتومات رو خوب بشناسید، هم وجود خودتون رو خوب بشناسید. از این ویدیو راحت رد نشید. خوب وجود خودتون رو بشناسید. تفکیک کنید، بگید ذهن آگاه من همین ذهنیه که داره کارها رو آگاهانه انجام میده، همون ذهنیه که داره شبیه سازی میکنه. ناخودآگاه من اون راننده خودکارمه که داره کنترل ضربان قلبم رو انجام میده، نفس منو کنترل میکنه، دمای بدن منو کنترل میکنه، حالت بدن منو کنترل میکنه. این رو خوب درک کنید. اگر خواستید پیرامون این مدیتیشن هایی بسازم، تمرین هایی بسازم، میدونید خارج از اون سیستم آموزشی ما که هیپنوتیزم و کندالینی هست قرار داره، ولی اگر بخواید حتما این کار رو براتون میکنم، چون بسیار بسیار موثره. تمرین های ذهنی طوری هستن که انگار در واقعیت دارن اتفاق میفتن. بار دیگه تکرار میکنم که برای ذهن ما، برای ناخودآگاه ما، بین واقعیت و خیال هیچ تفاوتی وجود نداره. و نکته بعدی اینه که ناخودآگاه ما با تکرار به مهارت میرسه، مثل همون راننده خودکار که یک مسیر رو باید چند بار طی کنید باهاش، بهش آموزش بدید که این مسیر رو چجوری بدون اشکال بره و به مسیر برسه. سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. تا دیداری دیگر آگاه باشید و ماندگار. خدا نگهدار.